عزیز سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز میخوایم در مورد تفاوت معامله های اثبات و فیوچر صحبت کنیم و این تفاوت ها رو بررسیشون کنیم. بازار ارزهای دیجیتال مثل بازارهای مالی دیگه نوسانهای زیادی رو داره که این نوسانها میتونن فرصتهای کسب سود زیادی رو برای معامله‌گرا و تریدرها فراهم کنن. اگه که میخواین از این فرصت ها استفاده کنین و سودهای زیادی رو از این نوسان ها به دست بیارین، بلکه بتونین بهترین نقاط رو برای خرید و فروش ارزهای دیجیتال مورد نظر خودتون پیدا کنین و با انجام دادن معامله های اثبات یا فیوچرز سود خودتون رو از بازار بگیرین. معامله اثبات چیه؟ در پاسخ به این سوال باید بگیم که معامله های اثبات از ساده ترین انواع معامله ها هستن و به این معنیه که شما یه ارز رو میخرین و اون چه که خریداری کردین براشون ثبت میشه و میتونین که بعد از رسیدن به هدف مورد نظرتون رمز ارزاتون رو بفروشین و سودش رو به دست بیارین. توی معامله های اثبات فقط زمانی سود میکنین که قیمت یه ارز افزایش پیدا کنه. وقتی که توی بازارهای مختلف از کلمه اثبات استفاده میشه، یعنی بلافاصله بعد از انجام اون معامله دارایی باید به خریدار تحویل داده بشه. برای مثال اگه که مقداری بیت کوین رو توی چنین معامله هایی از یه نفر دیگه بخرین، بعد در لحظه انجام معامله اون رو به کیف پولتون انتقال بده. به این ترتیب زمانی که در مورد معامله های اثبات توی بازارهای مختلف مخصوصا بازار ارزهای دیجیتال صحبت میشه، یعنی جاییه که معامله های لحظه‌ای توی اون انجام میشن و معاملات کاملا واقعی هن. اینکه چطور میتونیم چنین معامله هایی رو انجام بدیم کاملا بستگی به صرافی داره که ما اون رو انتخابش کردیم. معامله های فیوچرز چیه؟ معامله فیوچرز دقیقاً نقطه مقابل معامله های اثبات هستش، چون که توی بازارهای اثبات شما هر چیزی رو که خریدین فوراً تحویل میگیرین، ولی توی معامله های فیوچر شما دارین قراردادهای زمانی رو که توی آینده برای تحویل چیزی هستن خریداری میکنین و تعیین میکنین که مبلغی رو به عنوان ضمانتنامه پرداخت کنین. به عبارت دیگه میتونین که از نوسانهای بازار درآمد داشته باشین، البته به شرطی که به اندازه کافی آموزش ببینیم و بتونیم که به بهترین شکل ممکن آینده این بازار رو تحلیلش کنیم. توی معامله های فیوچرز یا آتی مفهومی به اسم اهرم یا لوریج هم وجود داره که به این معنیه که صرافی به شما یه مقدار پول مشخص رو قرض میده. به عنوان مثال $20,000 از صرافی میگیریم و با اون یه بیت کوین میخریم و زمانی که قیمت بیت کوین به $30,000 برسه میفروشین و $10,000 سود به دست میارین. البته همه چیز به این سادگیه که گفتیم نیست و قوانین و شرایط خاصی برای این موضوع وجود داره. بهتره بدونین که اگه پیش بینی شما از آب درست در نیاد ممکنه که لیکوید بشین و رمز ارزهای خودتون رو از دست بدین. توی معامله های فیوچرز از ریزش بازار هم میتونین که سود زیادی رو به دست بیارین. تفاوت معامله های اثبات و فیوچرز: شما میتونین وارد بازار کریپتوکارنسی ها بشین و با خرید و فروش ارزهای دیجیتال سود زیادی رو به دست بیارین. برای این کار باید که یه روش معاملاتی رو انتخاب کنین که از جمله بهترین اونها معامله های اثبات و فیوچرزن. اما خب یه سری تفاوت ها هم بین این نوع معامله ها وجود دارن که حتما باید با اونها آشنا بشین. یکی از تفاوت معامله های اثبات و فیوچرز امکان کسب سود از ریزش و رشد قیمت ها هستش. بهتره بدونین توی معامله های اثبات فقط از رشد قیمت سود میکنیم و به عبارت دیگه با پیش بینی قیمت رو به بالا سود به دست میاریم و با ریزش اون ضرر میکنیم. ولی توی معامله های فیوچرز با توجه به پوزیشن های لانگ و شورت میتونین که از رشد یا ریزش قیمت ها سود به دست بیاریم. از تفاوت‌های دیگه‌ای که بین معامله‌های اثبات و فیوچرز وجود داره ریسک معاملاته. بعضی از افراد اعتقاد دارن که ریسک معامله‌های اثبات کمتر از فیوچرزه و برای بلند مدت انتخاب بهتری هستند.
ولی اگه که دانش کافی رو داشته باشین میتونین که با مدیریت سرمایه و تهیه یه استراتژی معاملاتی درست با خیال راحت معامله‌های فیوچرز رو انجام بدین و سود زیادی رو توی بازارهای زمانی کوتاه به دست بیارین. از تفاوت‌های دیگه‌ای که بین معامله‌های اسپات و فیوچرز وجود داره، وجود اهرم یا لوریجه. بهتره بدونین شما میتونین که توی معامله‌های فیوچرز برای خودتون یه سری اهرم یا لوریج ها هم انتخاب کنین و سود خودتون رو اینطوری چندین برابر کنین. ولی خب توی معامله‌های اثبات این امکان وجود نداره و شما نمیتونین که برای معامله‌های خودتون لوریج در نظر بگیرید. جمع‌بندی و نتیجه: ما سعی کردیم توی این مقاله یه سری اطلاعات رو در مورد معامله‌های اثبات و فیوچرز در اختیارتون بذاریم و تفاوت‌هایی که بین اونها وجود دارن رو هم براتون ذکر کنیم. امیدواریم که بتونیم بعد از مطالعه این مقاله بهترین تصمیم رو برای انتخاب یکی از این روش‌های معاملاتی بگیریم و بتونیم که با استفاده از اون سودهای زیادی رو از نوسان‌های این بازار به دست بیاریم. شما هم میتونین که وارد این بازار بشین و با خرید و فروش‌های خودتون سود زیادی رو به دست بیارین و برای این کار تنها کافیه که یکی از این روش‌های معاملاتی رو برای خودتون انتخاب کنین.